دوستان، همکاران، همراهان و آچار به دستان عزیز، سلام به کارنکام، خوش اومدین. یه دستگاه ایسوس R542U داریم که میخوایم هاردش رو عوض بکنیم و به جای هارد معمولیش یه هارد SSD بذاریم. پس اگه میخوایم بدونید چطور میشه این کارو کرد، تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. خب همونطور که دارید مشاهده میکنید، اول باید پیچ‌های زیر دستگاه رو، یعنی زیر قاب کف رو باز بکنیم. توجه کنید که 2 تا پیچ هم زیر درب مربوط به رم‌های دستگاه هست که اونها رو هم باید باز بکنید و از قلم نندازید. در ادامه هم میتونید قاب COD رو با یه اوپنر از همدیگه باز بکنید. فقط توجه داشته باشید که این 2 تا فلت که یکیش برای کیبورد و دیگری تاچ پد رو باید حتما آزاد بکنید که قاب C رو بخواید در بیارید. خب این تصویر جذابی که میبینید مادربرد این دستگاه هستش. در این نما ما اجزا رو بهتون معرفی کردیم. اگر خواستید میتونید اسکرین شات تهیه کنید و بعداً استفاده کنید. خب هدف ما از باز کردن این دستگاه تعویض هاردش بود. به همین خاطر یه دونه فلت هستش که از I/O بورد کوچیک سمت راست دستگاه اومده رفته سمت مادربرد. اون رو باید باز بکنیم چون هارد زیر این فلت قرار گرفته. البته باز کردن باتری هم یکی از مهمترین مراحل هستش. توصیه این که قبل از اینکه هر کاری بکنید اول این باتری رو جدا بکنید. این کار از اتصال کوتاه‌های ناخواسته که بعضی وقتا باعث خرابی دستگاه میشه جلوگیری میکنه. همونطور که مشاهده کردید در مورد این دستگاه کیسینگ یا اون فلزی که اطراف هارد هستش و هارد رو به قاب فیکس کرده یه درگیری جزئی هم با اپتیکال درایو یا DVD رام دستگاه داره که برای اینکه بخوایم هارد رو جدا بکنیم و برش داریم باید اول DVD رام رو باز بکنیم. خب اینم یه هارد SSD پرفروش و پرطرفدار سامسونگ ایوو هستش که قراره بره جای هارد قبلی این دستگاه رو که یه هارد دیسک معمولی بود رو بگیره. البته همونطور که میدونید اصطلاح هارد SSD غلطه. SSD ها یا Solid State Drive ها حافظه هایی هستن که در اونها از دیسک استفاده نشده و IC حافظه دارن. این یعنی قطعه متحرک از این حافظه ها حذف شده و این موضوع باعث میشه خرابی فیزیکیشون به شدت پایین بیاد و همینطور سرعت رید و رایت دیتا روی اونها شدیداً افزایش پیدا بکنه. خب داریم دستگاه رو میبندیم. الان قاب C رو میخوایم سر جاش بذاریم. قبلش به خاطر داشته باشید که 3 تا فلت البته بود که اینها رو باید قبل از جا زدن قاب C روی مادربرد سر جای خودشون قرار بدیم. دوستان از این فرصت میخواستم استفاده کنم و یادآوری کنم اگر احساس کردید ویدیویی رو که دارید مشاهده میکنید براتون مفید هست یا داره به نوعی به شما کمک میکنه یا قراری که بعداً به شما کمک بکنه، خیلی خوشحال میشیم که اون رو لایک کنید چون این لایک شما بزرگترین پشتیبانی از کانال تعمیرگاه کارنکام هست و همینطور به الگوریتم یوتیوب هم کمک میکنه تا این ویدیو رو به افراد بیشتری معرفی کنه که اونها هم البته مثل شما تمایل به دیدن چنین محتواهای آموزشی دارن. سابسکرایب و فعال کردن گزینه نوتیفیکیشن رو هم اگر انجام بدید از آپلود ویدیوهای مشابه فوراً مطلع خواهید شد. از اینکه تا اینجای ویدیو همراه ما بودید از شما ممنونیم. در ادامه هم میتونید یکی از این ویدیوها رو انتخاب کنید و مشاهده بفرمایید. براتون صلح و آرامش و خوشحالی آرزو می‌کنیم. به امید دیدار.